زندگی کلبه دنجی است که در نقشه خود 2 تا پنجره رو به خیابان دارد. گاه با خنده عجین است و گهی با گریه، گاه خشک است و گهی شرشر باران دارد. زندگی آن گل سرخی است که تو می‌بویی، یک سرآغاز قشنگی است که پایان دارد. دل اگر میشکند، گل اگر میمیرد و اگر باغ به خود رنگ خزان میگیرد، همه هشدار به توست. جان من، سخت نگیر. زندگی کوچ همین چلچله هاست، به همین زیبایی، به همین کوتاهی. به نام خداوند لوح و قلم، حقیقت نگار وجود و عدم، خدایی که داننده راز هاست، نخستین سرآغاز آغاز هاست. سلام ای دل نورانی خورشید، ای نگاه آبی آسمان و ای شکوه آفرینش. سلام بر تو که خود را باور داری. سلام بر اندیشه توانا و گام‌های استوارت که تا انتهای ایستادگی ایستاده. و در نهایت سلامی سرشار از عطر گل یاس در لفافه‌ای از محبت و ارادت، پیشکش حضور پرلطفتان باد. و درود بر شما فرهیختگان گرامی، اندیشمندان ارجمند و دوستداران دانایی که با حضور خود برنامه امشب را به مشعل فروزانی از خجالت و معرفت مبدل ساختید. عرض سلام و وقت بخیر دارم خدمت رئیس و بنیانگذار دانشگاه آندان زن جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی، محترم بوهنمند سهیلا عرفانی معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون صاحب امور محصلان، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، جناب محترم دکتر محمد ظریف علم استانکسل، محترم دکتر سمیر سمرئی، محترم دکتر نصرت الله، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فایز زیرک، عضو هیئت رهبری و رئیس دانشکده ژورنالیسم و ارتباطات دانشگاه آندان زن و همچنان حضور ارزشمند مهمان ارجمند برنامه امشب ما محترم لطف‌الله نجفی زاده رئیس تلویزیون آمو. و سپس به همه شما ارجمندان و بزرگواران، رؤسای محترم دانشکده‌های 16 گانه، آمر صاحبان عزیز، مدیر صاحبان، استادان، محصلین عزیز و تمامی شما مهمانان عزیزی که در وبینار امشب حضور دارید. با سلسله برنامه‌های دانشگاه آندان زن با وبینار علمی تحت عنوان نقش رسانه‌ها در توانمندسازی و آموزش زنان خوش آمدید. برنامه امشب به مدد و همت والای دانشکده ژورنالیسم دانشگاه آندان زن برگزار میشه و قرار است به بررسی نقش بی‌بدیل رسانه‌ها در توانمندسازی و آموزش زنان پرداخته شود. من ملالای سالنگی با اتفاق همکار خوبم سریا خلیم در این برنامه با شما خواهیم بود و بدون شک حضور بی‌دریغ و گرم شما عزیزان سرمایه‌ای است بی‌بدیل که به این برنامه علمی معنای فراتر از یک نشست علمی و یک ارتحامای مبدل ساختند. ضمن سپاس از حضور ارزشمند که یک شما عزیزان در آغاز برنامه امشب دعوت می داشته باشم از شما خوبان به شنیدن تلاوت زیبا و صوت دلنشین از محترم بانو زهره میرزاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرآن رڼا ده.
قرآن رڼا ده، د هدایت لار ده، زړونو ته شفا د روح قرار ده. په ډېر درناوي له زړه نه مننه کوو له محترمې قاري صاحبې زهرا میرزا څخه چې د قرآن عظیم الشان په خوږ غږ سره تلاوت یې زموږ زړونو صفا او مجلس ته یې روحانیت وبخښه. د خدای جل جلاله له درباره څخه ورته نور هم بریا، اجر او د علم لوړ مقام غواړو. محترم استادانو، رئیسانو، میلمنو او درنو ګډونوالو، ماښام مو په خیر. له ژور درناوي سره ستاسو ټولو ته د ښځو آنلاین پوهنتون د علمي ویبنار چې د رسنیو رول د ښځو د پیاوړتیا او تعلیم په برخه کې دی هرکلی وایم. اوس غواړم چې د ښځو پوهنتون آنلاین پوهنتون په اړه لنډ پیژندګلوي له تاسو سره شریکه کړم. د ښځو آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 28 د ډسمبر کال 2022 کې هر یو آغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پرانیستل شو چې د دوی زیار او نه ستړي کېدونکي هلو ځلو د علم ډیوه د روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم څخه پاتې خویندې لاسنیوی یې وکړ او د علم د رڼا څخه یې بې برخې نه کړې، چې دا یو ډېر ستر ابتکار او لاسته راوړنې ده چې د دوی د زیار او نه ستړي کېدونکي هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوي دي. اوس مهال د ښځو آنلاین پوهنتون کې اوسنی او مخکینی دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپالان او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته او قیمتي وخت یې د دوی هیواد د راتلونکي نسل د هیلو او ارمانونو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول یې زموږ ته وقف کړی. د دوی هر یو نه د زړه له کومې مننه کوو او د الله پاک څخه ورته د سعادت او سرلوړي غوښتونکي یو. ښځې آنلاین پوهنتون کې په 15 بېلابېلو پوهنځیو لکه د طبي معالجوي، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، د ښکلا هنرونه، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، نرسنګ، شریعت او د ښوونې او روزنې، ارواپوهنې، کرنې او مالدارۍ او د ژبو او ادبیات پوهنځیو کې لږ تر لږه 14,000 محصلین چې هره یوه محصله یې د یوې کورنۍ د هیلو استازیتوب کوي. په نه ستړي کېدونکي هلو ځلو سره یې شپه او ورځ په درسي غونډو او ویبنارونو کې یې په خپل تاوده ګډون سره زموږ استادانو او اداري کارکوونکو ته مثبته انرژي وربخښلې. دې تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت لوړوالي لپاره لنډ مهال پروګرامونه او ویبنارونه رامنځته کیږي چې نن ورځ پروګرام د پوهنتون مؤسس محترم پوهنیار استاد عبدالفرید سالنګي، میرمن فریده حیدري، محترم مرستیالانې هر یوه محترمه سهیله عرفاني او محترمه عادله زماني، د 15 پوهنځیو مؤسس رئیسان، محترم مدیره صاحبان او ټول اداري او تخنیکي ټیم او نه ستړي کېدونکي زیار او هلو ځلو د قدردانۍ او ستاینې وړ دي. دا یو لنډه پیژندګلوي د ښځو آنلاین پوهنتون په اړه و. ستاسې د پام څخه یو نړۍ مننه. آن کس که تو را شناخت جان را چه کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چه کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کند؟ جهان سپاس از همکار خوبم بابت معرفی دانشگاه و مخاطبان. در این قسمت از برنامه دعوت می داشته باشیم از همکاران بخش تکنیک ما که ویدیوی معرفی مهمان برنامه امشب را به دست نشر بسپارند. در سرزمینی که قلم‌ها خاموش شده‌اند و حقیقت در پرده سکوت پنهان مانده، هنوز صدایی هست که به روشنی وجدان و فایده انسان رسیده. جز خلا نجفی زاده، خبرنگار برجستگی افغانستانی، از بنیانگذاران شبکه بین‌المللی آموزشی، رسانه‌ای که او و همکارانش پس از سقوط کابل در آگوست 2021 پایه‌گذاری کردند. در این مجموعه همراه با سایر خبرنگاران در تلاش برای احیای آزادی مطبوعات در افغانستان است. کل میان خبرنگاران افغان مقیم خارج و آنهایی که در داخل کشور فعالیت دارند تا اخبار را به شکل بی‌طرفانه و رایگان در اختیار مردم قرار دهند. نجفی زاده نزدیک به 2 دهه تجربه روزنامه‌نگاری دارد و از سال 2009 تا 2021 هدایت تلویزیون تورونیوز را بر عهده داشت، بزرگترین مرکز خبری افغانستان که تحت مدیریت او بیش از 1 دهه به فعالیت موثر ادامه داد.
مصاحبه‌های مهمی با رهبران جهانی انجام داده و در سال 2019 نخستین مناظره سیاست جمهوری در سرزمینی که قلم‌ها خاموش شده اند و حقیقت در پس پرده سکوت پنهان مانده، هنوز صدایی هست که به روشنی وجدان و پایداری امید میتازد. لطف‌الله نجفی زاده، خبرنگار برجسته افغانستانی، از بنیانگذاران هست که به روشنی وجدان و پایداری امید میتازد. لطف‌الله نجفی زاده، خبرنگار برجسته افغانستانی، از بنیانگذاران شبکه بین المللی آمو تیوی است. رسانه‌ای که او و همکارانش پس از سقوط کابل در آگوست 2021 پایه‌گذاری کردند. او در این مجموعه همراه با سایر خبرنگاران در تلاش برای احیای آزادی مطبوعات در افغانستان است. پل میان خبرنگاران افغان مقیم خارج و آنهایی که در داخل کشور فعالیت دارند تا اخبار را به شکل بی‌طرفانه و رایگان در اختیار مردم قرار دهند. نجفی زاده نزدیک به 2 دهه تجربه روزنامه‌نگاری دارد و از سال 2009 تا 2021 هدایت تلویزیون طلو نیوز را بر عهده داشت، بزرگترین مرکز خبری افغانستان که تحت مدیریت او بیش از 1 دهه به فعالیت مؤثر ادامه داد. او مصاحبه‌های مهمی با رهبران جهانی انجام داده و در سال 2019 نخستین مناظره انتخابات ریاست جمهوری افغانستان را میزبانی کرد. کارنامه پربار او از افتخارات گرانقدر سرشار است. از جمله روزنامه‌نگار سال توسط بانیانگ ورد در سال 2022، نشان قهرمان آزادی مطبوعات از سوی گزارشگران بدون مرز در سال 2016، انتخاب به عنوان یکی از رهبران نسل آینده از سوی مجله تایم در سال 2016، قرار گرفتن در فهرست 30 چهره تاثیرگذار در رسانه‌های آسیا توسط فوربس در سال 2017. علاوه بر این، لطف‌الله نجفی زاده تنها روزنامه‌نگار افغانستانی بود که در گفتگوهای جامعه مدنی با طالبان در دوحه و اسلو حضور داشت. او همچنین سابقه همکاری به عنوان همکار پژوهشی با نهادهای چون مؤسسه سیاست دانشگاه شیکاگو، انجمن آسیا، شورای آتلانتیک، بنیاد رامسفلد و مؤسسه جهانی مطبوعات را دارد. وی دارای مدرک کارشناسی اقتصاد است. صدای خاموشان را پژواک می‌بخشد و نشان می‌دهد که روزنامه‌نگاری اصیل هنوز زنده است و نفس می‌کشد. پوهه د زړونو د جهان څراغ دی. پوهه د زړونو د جهان څراغ دی. هر فکر ته لار، هر قدم ته باغ دی. په ډېر درناوي له زړه نه مننه کوو د تخنیکي ټیم د زحمتونو، هڅو او دوامداره همکاریو څخه چې دا ارزښتمن پروګرام یې له خنډ او ستونزې پرته ممکن کړ. اوس په خوښۍ سره بلنه ورکوو محترم استاد او رئیس د پوهنتون عبدالفرید سالنګي صاحب ته تر څو د نننۍ غونډې لپاره خپلې ارزښتناکې خبرې زموږ سره شریکې کړي. مهرباني استاد محترم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان خرد، سلام و عرض و درود و احترام خدمت جناب محسن علمی، محسن امور و مسئولان، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، مهمان عزیز و گرانقدر ما جوان خردمند و فریخته نجفی زاده صاحب بزرگوار که یک جوان بسیار زیاد خردمند، عزیز و از جوانان خیلی زیاد فعال افغانستان هستند. خوب شد که ما پیدایشون کردم، از ما دوست شخصی ما هستند. با دعوت ما چندین بار که ما گفتم حاضر نشدن، خوب بود که با دعوت یک خانم حاضر شدن و در خدمت شما مسئولین عزیز و دختران افغانستان هستند. ما تشکری میکنم از حضورشان، از فرصت گذاری را که به دختران افغانستان دارند و وقت گذاشتن، فرصت گذاشتن تا در خدمت دختران افغانستان باشند. ممنون و سپاسگزارشان و خداوند برشان اجر نصیب کنه.
همچنان سلام دارم خدمت شما مسئولین عزیز ما و استادان گران ارج ما که در برنامه امروز و در کنفرانس علمی امروز ما حضور دارند و امیدوار هستم که تا پایین این کنفرانس و ما را دنبال کنید. و عرض خوش آمدید میگویم به مهمانان عزیزی که بیرون از دانشگاه آنلاین زن و جمع ما پیوستن و امیدوار هستم که تا پایین برنامه با ما باشن و ازشان میزبانی خوب داشته باشند. مسئولین عزیز، آنچنان که از عنوان ویبینار علمی امروز مشخص هستند، موضوع خیلی زیاد مهمی را با تفاهم به مهمان برنامه ما نجفی زاده صاحب بزرگوار که تجارب و بسا فراوان در عرصه مطبوعات و خصوصا رسانه دیجیتالی دارن انتخاب شده، موضوعی است که مطابق با نیازمندی‌های جامعه فعلی و هستند. نقش رسانه‌ها در آموزش و تحصیل زنان موضوعی است که ما با برنامه امروز و با کنفرانس علمی امروز انتخاب کردیم. ما نمیخوایم که بیشتر در این مورد صحبت داشته باشیم، فقط میخوایم از دیدگاه شخصی خود بگویم که رسانه‌ها با عنوان یک ابزار قدرتمند در چگونگی تولید محتوای با کیفیت و ذهنیت سازی جامعه میتونن نقش بسا ارزنده و مهم را در قسمت فراهم سازی تحصیل و آموزش بر زنان فراهم سازند. همین گونه که رسانه‌ها به عنوان یک رکن قدرتمند در یک جامعه در این اواخر عمل کردن و عمل میکنند، با مو اندازه تاثیرات بسیار زیاد خوبی را هم بالای جامعه میتونن داشته باشند که تا ذهنیت‌های سنتی که جامعه بر اون مبتلاست و بر نحو مانع فراروی تحصیل زنان و دختران می شود، اون ذهنیت‌ها را بزداید و این هم تنها مرجع و هم ارگانی که میتونه نقش بسا ارزنده را با عنوان یک رکن اساسی ادا کنه او رسانه ها هستند و ما شما عمل هم شاهدش هستیم و میبینیم که در قسمت ذهنیت سازی میتونه کار بسیار زیاد خوبی را انجام بدن. همچنان در قسمت مطالبتگری با عنوان یک رکن دادگر و هم رکنی که بررسی و تفتیش میکنه یک جامعه را، رسانه ها میتونن با عنوان تفتیش بر حکومت ها و دولت ها عمل کنن تا اونانی که بر نحو ممانعت بالای فراروی تحصیل و درس زنان ایجاد میکنن اونها را ممانعت ها را از بین بردارن. از این خاطر نقش رسانه نقش بسیار زیاد ارزنده و بسیار زیاد مهم است. حتی میتونیم بگیم که هر رسانه‌ای به خودی خودش یک دانشگاه و یک مکتبی است که هم در راستای فراهمسازی زمینه اشتغال برای بانوان و زنان و هم در راستای آموزش و پرورش و خصوصا در عصری که ما زندگی میکنیم که عصر تکنولوژی و فناوری از رسانه خودش میتونه به عنوان یک دانشگاه عمل کنه. به قریه و قصباتی که اونجا دختران نیازمند تحصیل هستند اما نمیتونن که بنا به مشکلات جغرافیایی و یا همراهی سبل العبور و مشکلات دیگه برن، میتونن از طریق رسانه که شامل تلویزیون، رادیوها، شامل رسانه های جمعی، سوشال میدیا اینا کستک میتونن که از او بهره مند شوند. خب من نمیخوام که در این راستا بیشتر صحبت کنم، حتی مطلب حتما نجفی زاده صاحب ادا میکنم. از تمامی شما خواهش میکنم که تا پایین کنفرانس و تا پایین برنامه علمی و وبینار علمی با ما باشیم. دانشگاه آنلاین زن با تمام قوتش در تلاش هزینه هست که بتواند نمایندگی خوب از زنان و دختران افغانستان کنه. ما هم یک سال قبل جلسه را با یکی از دانشگاه‌های خیلی زیاد معروف روم ایتالیا داشتیم، صحبت‌های بسیار ارزشمندی را داشتیم، صحبت‌هایی را که مسئولین ما داشتن با خصوصا به زبان انگلیسی و بین‌المللی، اونا را یکیش رو گفته زده کردن. در تلاش ما هستیم تا بتونیم زمینه‌های ارزشمند بیشتر را هم برای شما ما فراهم بسازیم. یک بار دیگر تشکری میکنم از حضور گرم و از پرشور همه شما مسئولین عزیز ما و تشکری میکنم از مهمان خیلی خوب ما نجفی زاده صاحب بزرگوار که صاحب یک عالم تجارب در عرصه رسانه ها هستند و از جمله اشخاص معروف در بخش رسانه‌ای نه تنها که در افغانستان که در منطقه و در آسیا هستند. شما حتما به مصاحبه‌های خیلی خوب از اینا
گوش دادین، مصاحبه‌ای که بیرون از جغرافیای افغانستان انجام دادن و حالا هم به عنوان رهبر و یا مدیر رسانه‌های معروف مثل طلوع، مثل آمو دارن عمل میکنن. ما آوردیم در خدمت شما باشن، از تجاربشون با شما بگوین، از اندوخته‌هایشون با شما شریک بسازن. این شما و این هم نجف سارست. یک دنیا تشکر، ممنون، سپاسگزار همه. مالی که ز تو کس نستاند علم است، هرزی که تو را به حق رساند علم است. جز علم طلب مکن تو اندر عالم، چیزی که تو را ز غم رهاند علم است. یک دنیا سپاس از سخنان ارزشمند رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی. در این قسمت از برنامه در کمال ارادت و اخلاص دعوت می داشته باشیم از مهمان و ارائه دهنده وبینار امشب ما تا به ارائه محتوای اصلی وبینار امشب ما بپردازند. جناب استاد، مایک برنامه در اختیار شما قرار دارد. تشکر. صدای مرا میشنوین؟ بله، صدایتان داریم. بسیار خوب، بسیار خوب. بسم الله الرحمن الرحیم. دوست عزیز ما جناب سالنگی صاحب، خانم زمانی و تمام دوستا، خواهرها، محصلین عزیز دانشگاه آنلاین زن، بسیار خوشحال هستم که امروز یک ساعت با هم هستیم و در رابطه با نقش رسانه ها در توانمندسازی زنان با هم صحبت میکنیم. ما میخوایم پیش از صحبت ها یک بار سپاسگزاری کنم از آقای سالنگی به خاطر ادی که در شرایط بسیار دشوار برای زنان افغانستان زمینی بسیار خوبی را فراهم کردن و یک کار بسیار ارزشمند و عالی است. در رابطه با وضعیت رسانه ها من میخوام زیاد صحبت کنم. من مطمئن هستم که شما معلومات کافی دارین. اگر یک سیر داشته باشیم به ای که رسانه ها و زنان در افغانستان چی یک رابطه‌ای داشتن مشخصا در 20 سال گذشته، من فکر میکنم جا داره بدانیم که جامعه ما در شاید 5 دهه گذشته با تمام فراز و نشیب‌هایی که داشته یک جامعه متاسفانه بسته از لحاظ آزادی بیان بوده و در این زندان که آزادی بیان وجود نداشته، زندانی اصلی زنای افغانستان بوده و به باور من سرکوب زنا، صدای زن به شکل سیستماتیک در دهه‌های مختلف در جامعه افغانستان عملی شده و آهسته آهسته یک در رگ و روان جامعه جا گرفته و متاسفانه نهادی نشده. در سال 2001 و 2002 پس از تحول سیاسی به باور شخصی من افغانستان از یک زندان رها شد. جامعه افغانستان مشخصا زنان دوباره به مکتب رفتن و دوباره یک فرصت برشان مساعد شد تا نفس نسبتاً راحت و آرام بکشن. اینجا بود که رسانه ها برای تقویت این صدا نقش بسیار سازنده‌ای داشت و خبرنگاران زن تعدادشان بیشتر شد. صداهای زنان که در سالهای اول بر ما میگفتند که زنها تنها در رابطه با امور زنها باید صحبت کنند، زن نباید در رابطه با سیاست صحبت کنه، زن نباید در رابطه با امنیت صحبت کنه، زن نباید در رابطه با سیاست خارجی صحبت کنه. این مرزها را جامعه ما و شما آهسته آهسته شکستاند و
جمع و جوش جلسه امشب را هم که ما شما میبینیم میراث همی زحمت کشی زنان، مشخصا زنای خبرنگار در خط اول و رسانه ها در کل در 20 سال گذشته بوده. بنابراین ما و شما یک فرهنگ را ایجاد کردیم که از طریق رسانه زنها در افغانستان بتانن صدای بیشتر، اگر بیشتر نه حداقل مساوی داشته باشن و کارهای هدفمندی هم در این راستا صورت گرفت در رسانه ها. ما همیشه در افغانستان تلاش میکردیم که حضور زنان در رسانه ها هیچ وقت کمتر از 30% نباید باشه. میخواستیم مطمئن بسازیم که یک میز گرد که مکمل مردا است این نباید قابل قبول باشه، حداقل در 10 سال دوم جمهوریت. و گاهی همکاران طبعا میگفتند که خب در این رابطه کارشناس پیدا نمیشه، کسی ما زنگ زدیم حاضر نمیشن. اما برای هر مشکل مطمئن هستم دلایل تکنیکی وجود داره، اما تصمیم عمده ای بود که ما چطور بتانیم که هیچ کسی در افغانستان، مشخصا مردای افغانستان، این تصور نداشته باشند که بعض بحث ها و بعض گفتمان ها تنها منحصر به مرد است. من فکر میکنم این تغییر اینمی ذهنیت که بسیار موفق بوده جامعه افغانستان، زنای افغانستان، از دستاوردهای بسیار کلیدی هست که در او رسانه نقش داشته. این در تصویر کلان. خبرنگارای زن در رسانه‌ای که من کار میکردم در افغانستان و در تمام رسانه ها نقش بسیار کلیدی داشتن در باره ای که نه تنها خبرهای مربوط به زنان را پوشش بدن، خبرهای مربوط به امنیت را، خبرهای مربوط به سیاست را، سفرهای بیرونی مقامات را، خبرهای در رابطه با فساد را، که من مطمئن هستم هر بحثی که من یاد میکنم شما یک خبرنگار زنی که شاید در ذهنتان باشه که زریر جانش بوده و در خط اول جنگ بوده گزارش تهیه میکرده یا یک مصاحبه بسیار خوب انجام داده یا مستند خوب ساخته. بنابراین این رسانه یک نقش بسیار مهم در تربیت یک نسل از خبرنگارای زن در جامعه ما و شما داشته و این فکر میکنم که به یک نحو تاریخی بوده. در اتاق خبر که من کار میکردم در افغانستان، من همیشه میگفتم که ستون اصلی این اتاق خبر را خبرنگارای شجاع زن میسازن. از اون لحاظ یک تحول بسیار بنیادی بوده. ما و شما شاهد رسانه هایی بودیم که در او توسط زنها رهبری میشد، توسط زنها مدیریت میشد و ما شاهد دستاوردهای بسیار کلان در سطوح بین‌المللی بودیم که خبرنگارای افغانستان، خبرنگارای زن افغانستان جوایز متعدد گرفتند. اما بدبختانه امروز امید پیشرفت افغانستان با یک چالش بنیادی روبرو است. چالش تکنیکی نیست. این چالش بنیادی به این معنی است که همین تفکر و دستاورد و ظرفیتی که ایجاد شده این باید از میان برداشته شود و به باور من برداشتن این ارزش و این دستاورد اگر ممکن هم باشه بسیار زمانگیر است. من فکر میکنم که مقاومت زنای افغانستان در عرصه مدنی بسیار چشمگیر است و
غیر قابل انکار است. شما ببینید در تمام بحث هایی که در 3-4 سال گذشته در رابطه به افغانستان صورت میگیره، مهمترین موضوع، مهمترین مدافع افغانستان زناست. آیا در دوره اول حکومت طالبان ما و شما شاهد همچه یک دستاورد بودیم؟ شاهد همچه یک نیروی بودیم؟ طبعا بودن مبارزین، من مطمئن هستم برای عدالت خواهی در هر دوره سیاسی، مقطع سیاسی افغانستان کسایی بودن. اما چرا امروز ما و شما شاهد صدها نفر، هزاران نفر از زنای افغانستان هستیم که در گوشه و کنار، در گفتمانها، در بحثها، در مجالس، چی در داخل چی در بیرون شرکت میکنن؟ این به خاطر ازی است که در 20 سال گذشته در رگ و روان و در خون ما و شما اینمی حق طلبی برای زنان نهادینه شده و جا افتاده. در شرایط کنونی من فکر میکنم که رسانه میتونن برای بلند ساختن صدای زنان یک نقش بسیار عمده و اساسی داشته باشه. من برای همکارای من میشه دعوای من است که شما تعداد از زنانی که در برنامه خود میارین چقدر هست، چرا کم است، ایره چطور میتونیم تقویه کنیم. تعداد واکس پاپایی را که ما میگیریم، مصاحبه‌ای که با مردم انجام میشه، چطور میتونیم تعداد زنان را بیشتر بسازیم. و گاه خود ما هم متوجه میشیم که واقعا جامعه آماده صحبت کردن و بحث هستن. من فکر میکنم 600 نفر که برداشت من اکثرش زنها هستن در این جلسه میبینم. یا ما یک برنامه داریم که مردم زنگ میزنن افغانستان با برنامه زنده تلویزیونی، روزانه 3000-4000 زنگ در یک ساعت میآید و تعداد زیاد از اینا زنها هستن. برنامه تلویزیونی رو میبینن، میخوایم صحبت کنن. به این معناست که ما شما نمیخوایم یک نسخه متفاوت را در یک جامعه که بعضیا برش سنتی میگن پیاده کنیم. لطفاً این دیدگاه را قبول نکنین. این واقعیت کل افغانستان نیست. ما شما یک جامعه داریم که امروز باورمند است به تمام ارزش‌هایی که ما شما بر از او مبارزه میکنیم، به شمول حق دسترسی به آموزش. بنابراین برای بلند کردن صدا من فکر میکنم رسانه یک نقش بسیار عمده دارن. دو، برای ترویج آموزش و آگاهی. امروز از طریق رسانه، چی رسانه سنتی باشه چی رسانه اجتماعی باشه، من فکر میکنم که زنای افغانستان دسترسی دارن به آموزش. شاید با شکل بسیار منظمش که ما شما میخوایم ممکن نباشه یا میسر نباشه، اما رسانه در این یک نقش بسیار عمده و اساسی داره. این باید بیشتر ما شما سرش فکر کنیم و چطور بتونیم بهتر بسازیم. سوم، بحث فراهمسازی فضا و گفتگوست. فضا برای گفتگو و مشارکت است. چطور ما بتونیم واقعا یک درک اساسی داشته باشیم که زنها در افغانستان چی میخواین، صدایشون به چی شکل به گوش جهانیان برسه. در این قسمت هم من فکر میکنم که رسانه یک نقش اساسی داره. و گپ آخر من پیش از اینکه جمع‌بندی کنم این است که ما و شما همیشه میگیم که یک جامعه هستیم که در او قهرمانای زیادی هستن. در وی چک نیست. از نسل ما و شما مشخصا از ما کدام جوانتر قهرمانای زیادی وجود داره در داخل افغانستان، مشخصا در میان زنا، که داستان از اینا، قصه از اینا، روایت از اینا، دغدغه از اینا باید همگانی شود.
من از این فرصت استفاده میکنم به اجازه سالانگیز که هر کدامتان که قصه خوب دارن، هر کدامتان که موفقیت های در هر عرصه دارن، لطفا از رسانه ها استفاده کنین و شمول رسانه ما تا مردم افغانستان از شما الگو بگیره و بیاموزه. جامعه وقتی میمیره که امید و اعتمادش از بین بره و ما و شما با این داستانهای موفق میتونیم امید و اعتماد زنده بسازیم و مشخصا وقتی که این داستانهای موفق از زنها باشه. بنابراین برای پررنگ ساختن این دستاوردها، چی در عرصه اقتصادی است، چی در عرصه آموزش است، چی در عرصه کارهای مدنی است، چی در تجارت‌های بسیار کوچک اقتصادی است، من فکر میکنم که جامعه و تمام اینا ضرورت داره و ما و شما همیشه پیشروهای از قشر زنان داشتیم. این داستانها را نگذارن خاموش کنه، نگذارن که ساکت باشه. باید تقویه کنیم. نقش رسانه اهمی است. نباید برای زن محدودیت ها و ممنوعیت های فراوانه که تراشیده روی هستند. ما و شما ایره رسانه یک ابزار برای تقویت سانسور و برای تقویت محدودیت بسازیم. بنابراین نقش اساسی رسانه در وضعیت کنونی به باور من این است که همچه داستان‌های موفق زنان باید به گوش همه برسن. ما همیشه متوجه شدیم که وقتی خبر خوب ما میبینیم، جامعه ما و شما واکنش بیشتر داره تا خبر منفی. قابل درک هم است. بعد از 30 سال 40 سال ناامنی، جنگ، خشونت، خبر منفی، مردم واقعا خسته هستند. بنابراین اگر شما با همچو مثالهای روبرو هستین میبینین، من با جامعه خبرنگاران کار میکنم، با خبرنگاران در وقایات مختلف، متوجه میشم که خبرنگاران زن واقعا زحمتکش هستن. من میخوایم بحث امروز ما رنگ و بوی بسیار سیاسی بگیرم، اما در رابطه با نقش رسانه ها اگر جمع‌بندی کنیم، امی است که از طرفی که فشار سر زنها در جامعه بیشتر است تا صدایشون خفه شوند، تا در کنج خانه زندانی باشند، رسانه یک شگاف از امی دیوار زخیم زندان است که آفتاب را به طرف ای اتاق میتابانه و زمینی یک صحبت تفاهم را بین مردم افغانستان، مشخصا زنها و بیرون، فراهم میکنه. دیگه من خوشحال هستم که یک جمع کلان از خبرنگاران، مشخصا زنها، امروز هم علاقمند کار خبرنگاری است. میدانم که به شکل منظمش در افغانستان ممکن نیست، دانشگاه ها برای زنان بسته است، اما امروز هم 1000 خبرنگار مرد سالانه در افغانستان فارغ میشن در دانشگاه مختلف. ما چطور بتانیم که در پهلوش 1000 خبرنگار زن را هم تربیت کنیم، دستش را بگیریم، کمک کنیم؟ در اینجا من فکر میکنم نقش دانشگاه آنلاین زن و نهادهای مثل شما بسیار کلیدی و حیاتی است و اگر در اون ما هم یک نقش کوچک داشته باشیم به عنوان کسایی که میتونه مشاورهای خود شریک کنیم، نه تنها خوشحال میشیم بلکه مسئولیت و وظیفه ما هم هست. امروز در 17 ولایت افغانستان هیچ خبرنگار زن دیگه نیست. یعنی نصف افغانستان از قصه ها و روایت هایش، از پرسپکتیو و دید زنا، ما نمیتونیم دیگه او رو ببینیم. مثل که یک چشم ما نابینا باشه. ما چطور بتانیم در این عرصه
طرح‌های جالب داشته باشیم، بتونیم با هم کار کنیم. چالش‌ها فراوان است، اما بازم با عنوان جنبندی من امید خود را برای آینده افغانستان به خاطر تمام این مثال‌هایی که یاد کردم تا حالا و نسل ما و شما از دست ندادیم. من فکر میکنم که من آدم زیاد انقلابی نمیخوایم به نظر برسم. دستاوردهای ما و شما بسیار ملموس است. آنچه که ما به دست آوردیم بسیار واضح است و برای حفاظتش اگر تقویت هم کردن نمیتونیم، برای حفاظتش همه ما و شما باید دست به دست هم بتیم و نباید زیاد هم منتظر راه حل از طرف دیگران باشیم. هر کس مصروف کار زندگی خود هست. دنیا هم چالش‌های فراوان داره. امروز ما و شما خبرهای عجیب و غریب را در منطقه هم می‌بینیم. بنابراین من فکر می‌کنم که آینده افغانستان متعلق به شماست و آینده ژورنالیسم متعلق به شماست. شما میتونید که در این عرصه مشخصا در بلند کردن صدای زن یک نقش بسیار کلیدی داشته باشید و رسانه را به عنوان یک وسیله و یک ابزار ببینید که و جای خوشبختی است که با وجود تمام این فشارها دسترسی مردم افغانستان به رسانه‌های آزاد قطع نشده. تشکر. تشکر میکنم از شما آقای نجفی زاده. ممنون حضور ارزشمندتان در برنامه امشب ما و ممنون از اینکه نکات بسیار ارزنده، مهم و کلیدی را در رابطه با موضوع برنامه ارائه کردین. روال برنامه ما قسمی هست که بعد ارائه وبینار به صورت معمول حاضرینی که در برنامه هستن سوال میپرسن. اگر شما هم موافق باشین سوالات یا نظریاتی را که از آن داشته باشین در این بخش از برنامه بگیریم. عزیزانی که سوال دارین عزیزانی که سوال دارین شما میتونین که دستایتان رو بالا بکنین. لطفاً موضوعاتی را که مطرح میکنین فقط مرتبط به موضوع برنامه باشه و همچنان هر عزیز ما فقط یک سوال میتونه بپرسه. ما به اساس لیستی که پیش ما آمده نامتان رو به خوانش میگیرم. در اول مایل هستیم صحبت استاد پرواز گرامی محترم پوهنمل حسین پرواز را داشته باشیم. استاد بزرگوار بفرمایید. چون که تا این مایی که جور کنم صدای داریم ملاله جان؟ بله استاد صدایتان است. بله سلامت. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و صمیمیت دارم خدمت همه حضار گرامی و مشمولین این وبینار و هر کسی که صدای ما میشنوه و مخصوصا به میهمان گران قدر ما جناب نجفی زاده عزیز عرض خوش آمدید میگیم. بسیار تشکر از حضور پر لطفشان. بدون شک نجفی زاده همطوری که در معرفیشان ما خواندیم صاحب افتخارات متعددی هستند و این هم برمیگرده به مو ذکاوت و توانمندی فصاحت و بلاغت و منطق گفتار و سخنرانیشان و همچنین مسلک ژورنالیسمشان بسیار عالی است و سخنان بسیار خوبم گفتن. طرح بسیار زیبایی ریختن. بدون شک از کسی که به این سطح به ژورنالیسم افتخار داشته باشه همین گونه سخن گفتن، همین گونه عرض کردن یک وبینار شایسته و زیبنده است و انتظار میره. من فقط سوال دیگه ندارم. بسیار زیبا گفتن، بسیار نکات خوب گفتن در عصر حاضر در مورد خانم ها و زن ها و ژورنالیسم و مسلک و رسانه. همین بهتر بود که اینا در یک جنبندی بسیار زیبا همش ارائه کردن. من هم خدمت شما خود معرفی کنم. من حسین پرواز هستم، استاد زبان و ادبیات دانشکده ادبیات دانشگاه لندن که بسیار خوش هستم در این حالت که من مستقیما در خدمت بانوان و دختران وطن قرار دارم. فقط یک خواهش کوچک یا نظر و پیشنهاد بسیار از نظر خودم بسیار عالی، بسیار معقول و لازم دارم خدمت جناب نجفی زاده عزیز. اگر اینا با می اعتباری که دارن در این ساحه در خبرنگاری و دانشکده ژورنالیسم داریم، اگر لطف کنن یک ساعت درس برای ما در هفته بگذارن بتن
ما بسیار خوش میشیم از اینا، ولی باید داشته باشن که همه کارهای ما اینجا فقط داوطلبانه و رضاکارانه است. فقط من این پیشنهاد خدمتشان داشتم، من یک سفید، من یک بزرگتان، امیدوار هستم که بشنوم از اینا که چی میگن. بسیار تشکر. همین مقدار. سلامت باشین استاد بزرگوار. تشکر. میشنویم از شما آقا نجفی زاده. سلامت باشین استاد بزرگوار. ممنونتان، تشکر از صحبت‌های خوبتان و تشکر از اینکه منم دعوت کردین. من بدون شک در حد توان در خدمت هستم. واقعا بازم حرف را تکرار میکنم، اگر ما و شما دست یکدیگه خود نگیریم، با هم همکاری نکنیم، کسی به فریاد ما و شما سر هم نمی جنبانه. امروز دیگه چیزی در توان باشه من در خدمت هستم و تشکر از زحمت کشی شما هم دیگرسم. سلامت باشین. یک دنیا ممنون. صحبت بعدی را می داشته باشیم از محترم استاد مصطفی عدوی. استاد مصطفی اگر حضور دارید. نام مرا گرفتین؟ بله بفرمایید. تشکر. با درود و سلام عرض خسته نباشید دارم خدمت های نجفی زاده و از اینکه قبول زحمت کردن، وبینار بسیار زیبایی را ایراد کردن، ارائه کردن، گفته های شیرینی را بیان کردن. قلبا سپاسگزاری میکنم. من مشخصا 2 سوال دارم راجع به رسانه ها. سوال اول من این است که با توجه به نوع اطلاع رسانی که توسط رسانه ها صورت میگیره، خب یک شنونده چطور مطمئن باشه که واقعا با یک رسانه بی‌طرف برای یک رسانه‌ای که اطلاع رسانی میکنه واقعا یک رسانه‌ای هست که جانبدارانه عمل نمیکنه یا جانبدارانه اطلاع رسانی نمیکنه. یک موضوع. سوال دیگه ای که داشتم راجع به نوع فعالیت رسانه ها بود. چرا در افغانستان ما و شما اکثرا رسانه ها میپردازه به موضوعات سیاسی و بیشتر هر رویداد را، هر واقعی را رنگ و بوی سیاسی برش میگذاره، یا از لحاظ سیاسی یا از دیدگاه سیاسی بیشتر به تحلیل میگیره؟ چرا نمیپردازه بیشتر به برنامه‌های اقتصادی مثلا؟ چرا نمیپردازه به روش‌ها و راهنمودهای زندگی یا برنامه‌هایی که وقتی یک شنونده میبینه کمتر دچار فشار و استرس و نموفهم همچون موضوعات قسمی شود؟ تشکر جناب استاد. مردم اولتان برمیگرده به اعتماد مردم به رسانه. افغانستان تا حالا از جمع کشورهایی است که مردم بیشترین اعتماد را به رسانه‌شان دارند. وقتی که رسانه میگم جمعی صحبت میکنیم. مثلا در مقایسه با شنیدن خبر از دوستش یا از مسجد یا از آدرس‌های غیر رسمی، 70% مردم افغانستان به اساس سربیه‌های بین‌المللی به رسانه اعتماد دارند و معلوماتش از طریق رسانه میگیرن. حالا در بین رسانه هم من مطمئن هستم که تفاوت‌های فراوانی وجود دارن و مردم میزان اعتمادشان نظر به رسانه هم فرق میکنن. برای یک خوشبختی است. یک خوشبختی است که یک رابطه خوب بین مردم و رسانه وجود دارد و باید بیشتر کار شود تا این اعتماد تقویه شود. و چطور کار شود؟ به نظر من رسانه باید به شکل بی‌طرفش مردم را مجهز بسازه با معلومات، مردم را تقویت کنه با معلومات همه جانبه و دقیق. بگذاره مردم با اون معلومات هر چی کرد.
رسانه نباید نسخه ارائه کنه. تو مردم کار شما 1 2 3 است. وظیفه رسانه به باور من در هر شرایط ارائه معلومات دقیق و همه جانبه برای آدینس و بر مردم است. سوال دومتان چرا رسانه ها سیاست زده هستند؟ یک بخشش برمیگرده به یک مشکل جهانی. باز هم شما اگر ببینین رسانه های غربی را فکر میکنین که رسانه ها در افغانستان و در جوامع مثل افغانستان یک کم بیشتر پوشش و نشراتشان همه جانبه است. اما سیاست ساده است. پوشش سیاست، پوشش خبرهای سیاسی، امنیتی، تولیدش ساده است. بازتاب نسبتاً گسترده تر داره. برای یک قسمتش من فکر میکنم تأثیر جامعه هم است، خاص جامعه هم است. اما این هیچ وقت نمیتونه بهانه شود برای که یک خبر خوب، یک گزارش خوب، یک مستند خوب در رابطه با یک بحث دیگه نباید بهش پرداخته شود. به باور من رسانه این حق هم نداره که تصمیم بگیره که یک جامعه تنها خبر اقتصادی ببینه یا جامعه تنها خبر خوب ببینه. چون ما و شما همه ما بعد از دهها ناامنی و جنگ و اینا در یک وضعیت خوب روانی نیستیم. بنابراین نقش رسانه ای است که جامعه را از لحاظ روانی تقویت کنه. به نظر من این نقش رسانه نیست. و در این عرصه چرا ما تو هستیم؟ یک قسمتش ترند جهانی است و در پهلوش من فکر میکنم همون نیاز مردم به معلوماتی هستند که بیشترین تاثیر روی زندگیشان داره. ببینید وضعیت امروز افغانستان ناشی از چی است؟ از سیاست است. بنابراین نیاز است که به سیاست بیشتر پرداخته شود. اگر پرداخته نشه من فکر میکنم مردم همون معلومات کافی را نمی داشته باشند و این سیاسیون در جامعه مثل افغانستان میخواین که متو باشه. میخواین مردم را بگوین که حتی در جامعه دموکراتیک هم امروز در وقت رأی کارشان داره، بعد از اون میگه تا 5 سال دیگه ما را غرض نگیرین. و در جوامع غیر دموکراتیک مردم در حساب نمیه. بنابراین رسانه هم وقتی که میخواد معلومات سیاسی رو به مردم ارائه کنه، من فکر میکنم که خودش به یک نحو کمک است و مردم معلومات بیشتر داشته باشه. بسیار تشکر میکنم از شما. سلامت باشین. اگر که موافق باشین من چند سوال را یک جای میگیرم، 1 2 3 سوال را بعد از باز شما پاسخ بدین، یک قسمی راحت تر می باشه. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مهریه سادات از دانشکده ژورنالیسم. درود و مهر نثار همه شما عزیزان و شما عزیز مهمان گرامی، ما امیدوارم همه صحتمند باشین. مهریه سادات هستم. یکی از سوالاتی که دارم است که نگرش‌های سنتی و منفی در قبال زنان در جامعه امروزی ما حکم فرما است. اینا از کجا منشأ میگیرن و اگر پاسخ شما فرهنگ است، پس فرهنگ مردم افغانستان از کجا منشأ میگیرن؟ و دومین نکته همی که در چه موارد رسانه ها به جای توانمندسازی موجب تقویت کلیشه های جنسی درباره زنان میشه؟ ممنون شما. سلامت باشید. تشکر میکنم. بانو سریا حلیم شما بفرمایید. سلام علیکم به همه دوستان، استادان محترم، رئیس صاحب و مدیر صاحبان محترم و خاص سلام به استاد هاشمی صاحب. استاد جان، من یک سوال داشتم. اول اینکه استاد، ما خودم که انسان که در وقتای دوران کیفیت می باشه فکر میکنه که ما میخوایم دکتر شوم، ما میخوایم انجینیر شوم، یعنی 10 تا آرزوها دارن.
بالاخره که اونها عمرشان زیادتر میشه مکتب خلاص میکنن یک رشته رو انتخاب میکنن. من خودم شخصا ژورنالیسم زیاد دوست داشتم، ولی به خاطر از اینکه مثال مشکلات جامعه، مشکلات فامیلی و خصوصا کسی که در جامعه زندگی میکنه که سنتی باشه اونها نمیتونن خواب خود به حقیقت تبدیل کنن. من حیث یک دختر افغان، من حیث یک کسی که آرزومند باشه، ما چطور میتوانیم اول ذهنیت خود بسازم؟ یعنی ما خودم مهم هستم، ذهنیت خود بسازم، بعدا ذهنیت خانه خدا و بعدا جامعه خدا. یعنی ما با آرزوهای خودم و مثل ما و دیگر دخترها با آرزوهای خود برسه. من حیث یک یعنی در بخش ژورنالیسم در این فیلد کار کنه و در این فیلد وظیفه اجرا کنه و بالاخره به وطن عزیز خود خدمت کنه. تشکر میکنم، ممنونتان. سوال بعدی از بانو هوا حبیبی از دانشکده شرایط. سلام خدمت شما، سلام خدمت رئیس محترم و آقای نجفی‌زاده و تمام حاضرین که در ویبینار امشب حضور دارم. سوال ما از آقای نجفی‌زاده این بود که راز موفقیت یک خبرنگار یا ژورنالیست در چیست؟ امیدوارم مختصر جواب بدم تا وقت دیگران رو نگیریم و شبتان بخیر. خداحافظ. سلامت باشین، تشکر. سوال بعدی از بانو زرفشان سادات از دانشکده ژورنالیسم. سلام، وقت شما بخیر مهمان گرامی و همچنین تمام شما عزیزی که اینجا حضور دارین. زرفشان سادات هستم. خب من از جناب نجفی‌زاده عزیز سوال داشتم که روز به روز ما می‌بینیم که یک خبر تازه میشنویم که بالخصوص در ولایات که زنها از کار محروم شدن، بالخصوص در عرصه رسانه، که این بالای ما محصلینی که می‌خوایم ژورنالیسم بخونیم ای خبرنگار شیم بسیار تاثیرگذار می‌باشه، بالخصوص برای روحیه ما. شما به عنوان یک شخصیتی که بیشتر کارهای متعدد انجام دادین، بیشتر سفر کردین، برای ما مسئولین دانشکده ژورنالیسم که تازه کار هستیم چه توصیه به داشته باشین؟ چگونه در ایران فعلا ما با شوق و ذوق ادامه بدیم؟ تشکر. سلامت باشین. کفایت میکنه یا باز هم سوال بگیرم استاد؟ سوال بگیریم، سوال چند تا دیگه میگیریم. نجفی‌زاده صاحب اعلان نمیده. بانو رخسار است فکر کنم از چی وقته که دوستشان بلند است، یعنی دوستایی که بلند است کلش بگیرین حتما جواب میده داخل نجفی‌زاده صاحب. سوالات را رئیس بله که سوالات را میپرسیم. منظور می بود که وقفه درست است یا که پاسخ میدن باز چند سوال دیگه بگیریم؟ سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو نسترن جوف. سلام، وقت همه بخیر. سوال من مشخص است. جناب سالنگی مربوط است به نجفی‌زاده میپرسم. در ضمن من مثلا بگویم نقطه از رشته ژورنالیسم فارغ شدیم و در این بخش تخصص هم دارم. گفتن که تقریبا 17 ولایت در حال حاضر خبرنگار زن نیست. یعنی ممکن است ما با کمبود منابع هم دوچار باشیم که مثلا روایاتی که نیاز هست یا از حال زنها یا خبرهای جدید که اونجا هست ناآگاه باشن. از این خاطر پیشنهاد می است که آقای سالنگی و آقای نجفی‌زاده کار بکنن که مثلا برای دانشجوهایی که در دانشگاه آنلاین زن در رشته ژورنالیسم تحصیل میکنن مثل یک فولوشیپ زمینی را بر اینا مساعد بسازن که هم از طریق دانشگاه و هم از طریق نفوذ آقای نجفی‌زاده در رسانه‌های آنلاین کار بکنن تا اینا بتونن یک به شکل مثلا پرستیج یا به شکل سیمینار ببینن و بتونن به شکل آنلاین از خانه کار بکنن و ضمناً دوباره پس بیاین به رسانه‌ها اینا از ولایاتی که مثلا ولایات مختلفی که اینا هستن گزارش تهیه بکنن، برن روایات تهیه بکنن. حالا ما میتونیم به شکل پنهانم بریم روایات اینا را داشته باشیم، ولی هم زمینه کار بر دخترها به شکل کارآموز تهیه شوه، هم بتونیم بیشتر منبع باشیم، بتونیم از این طریق صدای زنایی باشیم که در حاشیه هستن، مخصوصا 17 ولایت که آقای نجفی‌زاده نام بردن. سلامت باشین، تشکر میکنم. بانو خورشید فیضی از دانشکده حقوق و علوم سیاسی. سلام از استادان گرامی و آقای نجفی‌زاده صاحب. من شخصا بسیار علاقه‌مندشان است در
تلویزیونای طلوعی که اینا سخنرانی میکردن، ما پیش تلویزیون میشتم و گوش میکردم سخنانشون، واقعا خیلی سخنای بالایی میگن. و یک سوال داشتم در مورد اینکه تبدیل شدن رسانه‌های افغانستان به ابزار تبلیغات، یعنی از نظر شما تبدیل شدن رسانه‌های افغانستان به ابزار تبلیغات سیاسی چقدر واقعیت داره و چه پیامدهایی برای آزادی بیان و دسترسی مردم به اطلاعات داره از نظر شما؟ تشکر میکنم، شما سلامت باشین. بانو دنیا سراج از دانشکده ژورنالیسم، شما بفرمایید. سلام، وقت بخیر. دنیا سراج هستم، محصل سمستر سوم دانشگاه آنلاین ژورنالیسم. سوال من این است که آینده دختران افغانستان در رسانه ها شما چگونه بررسی میکنید؟ و نقطه دومی است که چگونه میتوانیم، یعنی می خانم هایی که فعلا در رسانه ها کار میکنند بدون سانسور اما حرفای واقعی که هسته بزنیم و به دنیا برسانیم؟ تشکر میکنم، ممنونتم. اگر به این سوالات پاسخ ارائه بکنین، به خاطر از اینکه باز یاد میشه، چی نظر دارین که باز بعد از اون سوالات دیگر داشته باشین؟ بسیار خوب. بانو سادات پرسیدن در رابطه با اینکه آیا مشکل ما فرهنگ است، ایزن ستیزی از کجا منشأ میگیره. به باور من این پیامد خشونت و نابسامانی چندین دهه است که همونطور که من در اولم گفتم تأثیر مستقیم روی روان جامعه داشته. بنابراین برای بیرون شدن از این طرز فکر ما و شما برای یک برنامه در خدمت ضرورت داریم. بانو حلیم پرسیدن که چطور میتونیم برای دسترسی به آرزوهای ما، چی در عرصه خبرنگاری است یا در عرصه های دیگر، مبارزه‌ای که باید شب از خانه شروع کنیم. من درک میکنم شما چی میگن. شاید ضرورت باشه که ما بحث های بسیار جدی را باید از خانه شروع کنیم، با برادر، با خواهر، با مادر، با پدر. هر قدر که دیر کنیم اما قدر فرصت ها از پیش ما میره و این یک جنگ است که باید انجامش بدیم یا در کل عمر اسیر تصمیم خود باشم و اسیر تصمیم باشم که خواستم سکوت کنیم. من امی توقع را از دختر خود دارم، دخترهای من خارد هستن و از خواهر من همیشه امی فرصت را داشته که بسیار به شکل آزادانه بحث های خود را با ما مطرح کنه، تصمیم زندگی خود را بگیره. و در بعض موارد ما متوجه شدیم که در درون خانواده ما هم حساسیت های در رابطه با بعض تصامیم زنا بوده، اما نتیجه صحبت سازنده دیدیم که خوب بوده و برای تقویت آزادی زنان انجام میدن. خانم حبیبی پرسیدن و یک خواهر دیگه ما در رابطه با ای که موفقیت خبرنگار در چی میتونه باشه. بدون شک هر رشته و پیشه موفقیتش در سخت کوشی و در انجام دادن امو وظیفه به شکل احسنش است که اول اساس خوب تخصصی باید داشته باشه. هیچ چیز جلوی آموزش، هیچ چیز جاگزین آموزش نمیتونه باشه و بعد از آموزش و مجهز ساختن با داشته ها و اندوخته های علمی، بعد اخلاق کار بسیار مهم است. اخلاق کار در واقع امو لایه یا مرحله دومی است که شما را به عنوان یک انسان بسیار مسلکی به جامعه معرفی میکنم. اخلاق کار بدون شک در عرصه کار ما اصلش دو طرفی است. خواهر دیگه ما در رابطه با این پرسیدن که
بانو فرشید بانو فیضی پرسیدن در رابطه با ای که رسانه ها در داخل افغانستان آیا بخش از تبلیغات هستند یا خیر. به باور من بله. من فکر میکنم که نظام حاکم در افغانستان به این فکر هستند که ژورنالیسم، رشته ژورنالیسم بخش از دستگاه دولتی باید باشه و هدفش تقویت نظام حاکم باید باشه که این با طرز فکر ما و شما فکر میکنم به یک شکل بنیادی در تضاد است. ما و شما ژورنالیسم را به عنوان وسیله برای صدای مردم و صدا هر چی که باشه، جدا از ای که به کدام طرف سیاسی رفت میگیره، ما به اون شکل میبینیم. بنابراین متاسفانه در شرایط کنونی به باور من رسانه ها با یک سانسور بسیار بسیار منظم و سنجیده شده دست پنجه نرم میکنه. تنها رسانه ها نیست. من میخوایم واقعا بحث ما و شما به اون جزئیات بره. من کسایی را میشناسم که در محکمه 4 ماه زندانی شده به خاطر پست کردن یک شعر در فیسبوک یا به خاطر از اینکه کس زندانی شده به خاطر از اینکه یک مصاحبه داده، یک دکاندار مصاحبه داده باید برای به زندان برن. این میزان سانسور واقعا بی پیشینه است. آینده دخترها در رسانه ها چطور است؟ اگر از بحث امروزی قضاوت کنیم بسیار خوب، چون میزان علاقمندی بسیار بلند است. بنابراین وقتی که علاقمندی وجود داره، تنها چالش ما و شما ایست که راه‌های تکنیکی باید پیدا کنیم. چطور زمینه آموزش را، زمینه کار را، زمینه اطلاع رسانی اینا را فراهم کنیم که کم کم خوشبختانه از هر کدامش داریم. رسانه داریم، و 10 رسانه که زنان اونجا میتونن کار کنن. دانشگاه‌های آنلاین داریم، دانشگاه‌های دیگه داریم، فلوشیپ ها داریم که خبرنگاران میتونن در اونجا آموزش ببینن. و چطور مبارزه شود با امی فضای خفقان که وجود داره. من فکر میکنم که باید زحمت بیشتر کشیده شود تا سوژه ها به یک شکل ارائه شود بدون شک که خطر جانی متوجه هیچ خبرنگار نشه. ما همیشه میگیم که هیچ خبر ارزش جان خبرنگار رو نداره، اما باید بدانیم که در یک فضای بسیار مناسب ما و شما زندگی نمی کنیم و در بعض موارد بعض ریسک ها پذیرفته شده است. و در رابطه با فلوشیپ من فکر میکنم توضیح بسیار خوب است. من میبینم که همکارای من هم بعضی فرصت هایی که در بیرون فراهم شده برای 2 شهید رسانه‌ای به نام صمیم و رامز که در سال 2018 جان خود از دست دادن، یک فلوشیپ بسیار کوچک در خبرنگاران تشکیل دادن که من خواهش میکنم شما مورد ببینین. هر سال 6 ماه 5 نفر از خبرنگاران در ولایات مختلف زمینه را برشان فراهم میکنند که آموزش خبرنگاری ببینند. تشکر. اگر کدام سوال مانده باشه عذر میخوایم. سلامت باشین. تشکر میکنم از اینکه با حوصله‌مندی کامل به تمامی پرسش ها رسیدگی کردین و پاسخ دادن. یک دنیا ممنون. به بخش بعدی سوالات میریم و پرسش بعدی را می داشته باشیم از بانو رخساره. سلام، وقت همه بخیر. امیدوارم همگی خوب باشن و یک سلام جداگانه به آقای نجفی زاده که برای ما فرصت کردن و وقت گذاشتن که ما هم از داشته هایشان مستفید شویم. ما میخوایم یک موضوع رو در مورد یکی از برنامه های آقای نجفی زاده بپرسم. البته برنامهشون با آقای دکتر سیف عبدالله بود که خیلی حاشیه هم رفتن دکتر سیف عبدالله و یک برنامه بود که کلا
غوغا برپا کرد و زیاد بیننده های خوبی هم داشت. یک بخش برنامه بود که آقای نجفی زاده در مورد خریدی که با دکتر سیب عبدالله در خارج از کشور داشتن یک بحث داشتن که آقای نجفی زاده در مورد تمامی موضوعات همراهشان گفتن و حتی آمار هم دادن که در کشور ما در افغانستان اینقدر مردم با کمبود و غذا و اینا روبرو هستن و نمیتونن این موضوعات را کور بکنن یا غذای کافی به دست بیارن. ما یک موضوع را در مورد از این میخوایم بفهمم که در خبرنگاری ما حریم شخصی هم داریم و یک موضوع دیگه همی که وقتی یک کسی در رأس قرار میگیره در جامعه می باشه که در رأس جامعه هست و تمام مردم از تمام مردم نمایندگی میکنه، این سوال چقدر میتونه به حریم شخصی دکتر سیب عبدالله ربط داشته باشه. ما این سوال را از زیاد استادا و زیاد خبرنگارا هم پرسیدیم، فقط میخوایم حرفشون خیلی زیاد بوده، مثلا در مورد حریم شخصی اینا بر ما زیاد گفتن، ولی دو موردی که بر ما زیاد گفته شده ولی که میگن سوال شما خیلی کلیدی بوده و وقتی یک کسی در یک جای کار میکنه خب البته معاش هم داره و امتیاز هم داره که نباید خبرنگار اونقدر به زندگی شخصیش بره، ولی یک تعداد میگن این سوال رفتی به زندگی شخصی دکتر سیب عبدالله نداشت و باید پرسیده میشد ما در چنین شرایط هستیم و چنین شرایطی را میگذرانیم و این سوال باید پرسیده میشد. و حریم شخصی وقتی یک کسی در رأس جامعه قرار میگیره دیگه حریم شخصی نداره و چیزی وجود نداره که باید تو از مردم خود پنهان بکنه یا از مردم باید بود باشه. در کل این سوال من این است که یعنی شما در مورد این سوالتان چقدر میتونین مرا قناعت بدین و ما سوالات را از زیاد خبرنگارا پرسیدیم، از زیاد استادای ما در دانشگاه پرسیدیم که سوالات را بر ما قسم جواب دادن که من نتونستم قناعت بکنم که چرا باید استادی خبرنگاری جواب بر ما بده و این خبرنگار بر ما جواب را بده و من میخوایم در مورد سوالشان و در مورد برنامهشان و در مورد حریم شخصی بر ما یکم بگویم که موضوع را گرفتن نجف زاده صاحب موضوع را گرفت جواب می اجازه بده کسای دیگه هم سوال کنن. تشکر. درست است. تشکر از وقت دادین. سلامت باشین. تشکر میکنم. محصلین عزیز لطفاً موضوعات را که مطرح میکنین کوتاه باشه تا که وقت برنامه زیاد گرفته نشه. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو مدونا حبیبی از دانشکده ژورنالیسم. سلام خدمت تمام محصلین عزیز، از شما رئیس بزرگوار، استادان گرامی. من یک چند سوال دارم میخواستم بپرسم، البته اگر تکرار بود ازش رد شویم. به نظر شما رسانه ها چطور میتواند صدای زنان بی صدا باشد؟ سوال دوم، چگونه میتوان از طریق رسانه ها زنان را به آموزش و فعالیت های اجتماعی بیشتر تشویق کنیم؟ آیا باور دارید که رسانه ها میتواند نگرش جامعه را نسبت به نقش زنان تغییر دهد؟ چگونه؟ نقش خبرنگاران زن در توانمندسازی دیگر زنان را چگونه ارزیابی میکنید؟ و در آخر چگونه میتونید یک خبرنگار بی‌ترس و شجاع باشید مثل یما جان سیاوش؟ ممنون است. سلامت باشین. تشکر. محصلین عزیز فقط یک سوال لطفاً، چون میبینین که دستا زیاد بلند است، وقت برنامه هم کم است، استاد هم وقت ندارن، به این اساس ما چند سوال دیگه فقط میگیرم از شما عزیزان و سوالاتتان را لطفاً کوتاه مشخص و فقط یک سوال بیان بکنید. پرسش بعدی را می داشته باشیم از آقای عبدالواجد وهاب زاده اگر اشتباه نکنم. آقای وهاب زاده اگر هستین بفرمایید. سلام، وقت بخیر دارم خدمت آقای نجفی زاده محترم و تمام محصلان محترم، استادان دانشگاه. عبدالواجد وهاب زاده هستم، محصل دانشکده ژورنالیسم ارتباطات دانشگاه کابل. سوال من از آقای نجفی زاده ای است
بجز از درس های دانشگاهی و محیط دانشگاه یک محصل کدام راهکارهایی را باید به پیش بگیرد تا به یک خبرنگار موفق تبدیل شود؟ دیدگاه شما چیست آقای نجفی زاده؟ من حیث یک خبرنگار موفق باید کدام راهکارها را محصل در پیش بگیرد؟ تشکر از شما. سلامت باشین. استاد، هر زمانی که شما فکر میکردین سوالات زیاد شده یا فکر میکردین که کفایت میکنه، باز لطفاً بر ما بگوین. من همون لحظه سوالات رو متوقف میکنم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو سبیتا سادات از دانشکده ژورنالیسم. سلام، وقتتان بخیر. یک سلام خاص برای رئیس صاحب محترم، برای استادای گرامی ما و همچنان برای تمام مسئولین عزیز و یک سلام خاص برای خبرنگار خیلی موفق و پرتوانای کشور ما که از دوران نوجوانی با اینا آشنا هستیم و امروز بسیار ما خوشحال هستیم که فرصت یافتیم که با شخصیت برجسته مثل آقای نجفی زاده آشنا شدیم و آشنا بودیم، البته صحبت داشته باشیم و یه خیلی یک فرصت عالی است و من خیلی خوشحال هستم. سوال من این بود که شما آقای نجفی زاده در طول سالهای فعالیت‌های حرفه‌ایتان گفتگوها و مصاحبه‌های زیادی را با چهره‌های گوناگون داشتین. اگر ممکن است بر ما بگین که کدام مصاحبه شما چالش برانگیزتر بوده و چی عامل باعث دشواری در اون مصاحبه شده تا بتانیم به تجربیات خود بیافزاییم. و همچنان باعث یک دانشجوی ژورنالیسم من مشتاق هستم بفهمم که شما چی توصیه ها و راهکارهایی را میتین که ما به حیث یک محصل و به حیث یک خبرنگار آینده کشور مؤثر و متحد و موفق گام برداریم. ممنون شما. سلامت باشین. تشکر. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو نبیله سادات. بانو سادات، اگر صدای ما را دارین بفرمایید. بانو هدیه شمس، شما بفرمایید اگر صدای ما را دارین. به نام خدا، سلام خدمت شما و آقای نجفی زاده صاحب. انشاءالله که صحت سلامت باشین و یک سلام به حضار عزیز و دوستان که اینجا حضور دارن. سوال مشخص بود که به عنوان یک شاگرد دانشکده ژورنالیسم مثلا قرار است که چی در آینده های نزدیک و چی در آینده های دور من حیث یک خبرنگار زن در یک رسانه ما کار رسانه را پیش ببریم. با چالش هایی که ما قرار است در این مسیر روبرو شویم و چگونه باید با اونا کنار بیاییم. مثلا شما بسیاری از مصاحبه هایی داشتین که مطمئن هستم با هر کدام اونا با چالش خیلی زیادی روبرو شده بودیم و اگر مثلا ما در او شرایط قرار بگیریم میخوایم بدانم که چگونه باید با اونا کنار بیاییم. تشکر. ممنونتم. سوال بعدی از بانو زینب کمال نیا از دانشکده ژورنالیسم. سلام و وقت بخیر. امیدوار هستم شاد و سلامت باشین. زینب کمال نیا هستم، دانشجوی رشته خبرنگاری دانشگاه زن. خیلی حالا خلاصه اگر بخوایم سوال ما مطرح بسازم، سوال من این است که نظر به وضعیت کنونی رسانه‌های داخلی و خارجی، آیا به نظر شما خبرنگاری میتواند که پایبند به اصول و ارزش‌های خبرنگاری فعالیت کند یا خیر؟ تشکر. سلامت باشین. ممنون. بانو هاجره آشنا از دانشکده حقوق. سلام به همه شنونده های عزیز و سلام خاص به رئیس صاحب و استادان گرامی و همچنان به آقای نجفی زاده. من دو سوال کوتاه داشتم. اولین سوال ما میخوایم از شما آقای نجفی زاده رو بپرسم به حیث یک رئیس و یا هم مسئول یک رسانه، آیا آمو میتواند بستر علمی و امن برای دختران و زنان افغان شود که حتی به شکل ناشناس بتوانند بعض برنامه هایش مثلا یاد بگیره زنها و یا هم تجربیات خود به اشتراک بگذارند؟ و سوال دوم به حیث یک خبرنگار و شخصی که واقعا در فضای سیاسی بوده هستیم، کسی هست واقعا به نظرتان که در 20 سال به افغانستان خدمت کرده باشد؟ تشکر میکنم. سلامت باشین. ممنونتان. مایک شما روشن است، لطفا خاموش بکنید.
سوال بعدی را می داشته باشم از بانو منیژه صمدی از دانشکده زبان و ادبیات. سلام و درود خدمت تمام استادان گرامی، محصلان عزیز و جناب فرهیخته، شخصیت فرهیخته لطفالله نجفی زاده. سوال من این بود که چگونه میتوان از رسانه ها به عنوان ابزاری برای توانمندسازی زنان در جامعه سنتی استفاده کرد و میخواستم از خود استاد بزرگوار بپرسم که آیا خودشان در این بخش کدام برنامه هایی را زیر دست دارند من حیث یک رئیس و بنیانگذار یک رسانه. تشکر، جان سپاس. سلامت باشین، ممنونتم. بانو مدینه فرامرز از دانشکده ژورنالیسم. صدای منو دارید؟ بله بفرمایید. سلام عرض درود خدمت همه، امیدوار هستم از سطح کامل برخوردار باشین و سلام خود به آقای نجفی زاده خیلی خوش آمدید میگم. سوالی که بانو نسترن روفی پرسیدن اگر دمو باره کمی معلومات بتن آقای نجفی زاده خیلی خوشحال میشیم، چون واقعا یک سوال مهم و مطرح کردن. بخصوص من هم میخواستم که جوابی سوالت داشته باشم، اگر پاسخگو باشن خیلی خوشحال میشیم. سلامت باشین، تشکر. خانم لیلا گرامی خیلی ببخشید، میتونم سوال ما بپرسم چون پیشتر مایک من خراب بود دوباره جان شد. بفرمایید، مشکل نیست. درود مهر نثار شما آقای لطفالله نجفی زاده و همه دوستانی که اینجا حضور دارن. در رابطه به سوال قبلی که میریا جان دوست ما پرسید، قراره که یک ژورنالیست یا خبرنگار باید سانسور نداشته باشه در بعض موضوعات. میخوایم که دوباره امیره واقعا شفاف و خوبتر اگر که رایه بکنین و جوابش بر ما کامل بتین. من قلبا ممنون میشم از شما. دوست ما پرسیدن که نگرش های سنتی و منفی در قبال زنان که در جامعه امروزی حکم فرما می باشه از کجا منشا میگیره که مدقق منشایش هم متاسفانه نفهمیدیم و عرض کردن که اگر پاسخ شما فرهنگ است پس فرهنگ مردم افغانستان از کجا منشا میگیره. یک سوال از دوست ما بود که ما درست نفهمیدیم جوابش و سوال دیگری که خودم دارم از آنجایی که ما در جامعه مرد سالار بزرگ شدیم و به خاطر آرزوهای ما و امیال ما نائل شدن به آرزوهای ما رزمیدیم تا جایی که ما بخوایم که به اهداف ما نائل شویم، ولی متاسفانه با تحول و تغییرات دولت ما بازم از برخی از آرزوهایی که داشتیم ما فعلا محروم هستیم و به قرار قول شما ما از امروز صدای ما خاموش شده در افغانستان. من میخوایم بفهمم که شما به عنوان یک شخصی که بزرگوار هستید همیشه لطف کردید در قبال هم مسلکانتان چقدر نقش داشتین، به خصوص به ویژه در قسمت زنان که آیا شما کارآفرین بودین با آنها در قسمت خبرنگاران و آیا شما میتونین کمک و همکاری داشته باشین با ما که ما صدای ما را رسا بسازیم، صدای ما را بلند بسازیم و به عنوان یک زن امروز بتونیم داخل افغانستان یا خارج از افغانستان فعالیت داشته باشیم. ممنون شما. تشکر. سلامت باشین. تشکر. فکر میکنم به همین اندازه محسنین عزیز یکتان نپرسیدین که نجفی زاده صاحب شما که در برنامه‌های متعدد جهانی در استیج‌های بین‌المللی با نمایندگی از نسل جوان افغانستان اشتراک میکنید، برای ما وعده بدین که صدای ما دخترایی که اینجا 17,000 دانشجو هستیم درس میخونیم صدای ما هم میشین با طریق اینا؟ آیا اونجا از مظلومیت ما یادآور میشین؟ آیا و دنیا میگین که دخترای افغانستان تحت هر شرایط حاضر هستند که محدودیت‌ها و محرومیت‌ها را به فرصت‌ها تبدیل کنن و درس بخوانن؟ این گونه یک خواهش هم کنین در مورد سوال کردیم. بسیار زیاد تشکر نجفی زاده صاحب. تشکر. تشکر. استاد بفرمایید. فکر میکنم فقط سوال کافی است. من خودم هم قدر سوال نپرسیده بودم از کسی تا حالا و به هر حال شوخی میکنم. ای کاش کل روز فرصت میداشتیم یا شب صحبت میکردیم. وعده میتونم که زمینه این صحبت ها را یک کم بیشتر بسازیم و در گروپ های کوچک و یک کم عمیق‌تر به بعض مسائل اشاره شود. در سوال بانو رخسار در رابطه به حریم خصوصی، برداشت من این است که وقتی که یک سیاستمدار میخواهد که او هم در سطح بسیار بلند
مسئولیت مملکت را به عهده بگیره و هر تصمیمش یک تأثیر روی حریم خصوصی هر فرد او جامعه داره، مردم هم حق داره که معلومات کافی در رابطه با کاراکتر، شخصیت، برنامه، دیدگاه او فرد داشته باشه. در امریکا یک بحث کلان در دوره بایدن بحث صحت بایدن بود که آیا آقای بایدن یک آدم از لحاظ صحی توانا است برای پیشبرد امی بحث یا نه. و همیشه فشار وجود داره که معاینات صحی رئیس جمهور امریکا باید علنی شود. آیا معاینات صحی رئیس جمهور امریکا یک بحث شخصی است یا یک بحث عمومی است؟ سوالی که من در اون وقت پرسیدم بیشتر ربطش به این بود که مردم فقیر افغانستان چطور میتونن خود را در آینه یک رهبر بدون شک شیک پوش که من میپسندم ببینه، در صورتی که منابع امو امکانات و اینا را ندانند. بحث تنها سر منابع و امکانات به نظر من بود که از کجا فراهم شده و این همه ما حق داریم از هر سیاستمدار، از هر کسی که میخواد با مردم کار کنه این سوال باید بپرسیم. به نظر من حریم شخصی نمیتونه یک بهانه برای ازی باشه که مردم حق دسترسی به معلومات در رابطه با زندگی سیاستمداران نداشته باشه. اما بعض نزاکت‌های اجتماعی، بعض حساسیت‌ها هم در هر جامعه وجود داره. او نمیتونه که در هر مورد از نظر من صدق کنه. خانم مدونا در رابطه با این که چطور رسانه میتونه صدای زنان بی صدا باشه، من طرفدار زنان بی صدا یا هیچ انسان بی صدا نیستم. برای ما خداوند قوت صحبت کردن و حرف زدن را داده تا با هم صحبت کنیم، تا ابراز نظر کنیم، صدا بلند کنیم. این صدا چی در جمع 3 نفر از دوستا می باشه چی در سطح مملکت می باشه فرق نمی کنه. بنابراین اگر رسانه میتونن نقش دیگه عرصه داشته باشه، من فکر میکنم زنای افغانستان از او باید استفاده کنن. همه ما باید افتخار کنیم و خوشحال باشیم که ما و شما در یک کشور مثل کره شمالی زندگی نمی کنیم که اگر بخوایم صحبت هم کنیم کدام رسانه‌ای نباشه. اگر بخوایم که ابراز نظرم کنیم واقعا فرصت برای می گفتگو نباشه. بنابراین همین فرصت محدود بدون شک ما و شما خاص ما بیشتر است، از این باید استفاده شود. وهاب زاده صاحب در رابطه با این پرسیدن که بجز از درس دیگه یک خبرنگار خوب چی کرده میتونه. من فکر میکنم هر نوع تمرین خودش یک نوع درس است. بجز از درس منظم اکادمیک، من فکر میکنم اندوخته هایی که ما و شما میتونیم از روی تجربه بیاموزیم، مشخصا در عصر امروز AI و رسانه های دیجیتالی، سوشال میدیا، شما تلاش کنین که تمام تکنیک امو کار و پیشه را باید درک کنین و این بسیار کمک میکنه. وقتی که یک همکارم به من میگفت سابق که فلانه کمره ما خراب است، من میخواستم بفهم که اینمی کمره کجا ازی خراب است. اگر لنز ازی خراب است، این لنز چرا خراب شده، یا یک برنامه چطور ادیت میشه، چرا خود من باید ادیت یاد بگیرم و چطور باید ثبت صدا را ما باید یاد بگیریم، چطور ما باید این هدف می است که امیدوار هستم که دانشگاه کابل امروز هم
زمینه آموزش تکنیکی ژورنالیسم را هم فراهم کنه. ما شما در عصر امروز نباید از او کمره های سیاه و سفیدی که در کابل عالم رایج است در یگان جایش نباید او رو ما آموزش بدیم، او به درد امروز نمیخوره. بنابراین شما اگر در جای او خلا را میبینین تلاش کنیم که از راه های دیگه مشخصا آنلاین بتانیم او را جبران کنیم. خانم سادات پرسیدن که کدام مصاحبه ها چالش برانگیز بوده. تا هر مصاحبه، بیشترین مصاحبه هایی که چالش برانگیز است مصاحبه هایی است که شما به عنوان مصاحبه کننده معلومات کم دارین و به هیچ مصاحبه و گفتگوی نرین تا اینکه مطمئن شوین که معلوماتتان کافی است، سوالای خوب دارین، سرش فکر کردین و سوالایتان را به شکل عام فهم و مردم مطرح میتونین بکنین. بنابراین مصاحبه میتونه چالشی باشه که شما آمادگی تکنیکی و محتوایی برای اون نداشته باشین. خانم هدیه پرسیدن که وقتی که با چالش روبرو میشیم چی باید بکنیم؟ من فکر میکنم نباید ازش بگریزیم، نباید ازش عبور کنیم. از کدام چالش اول در زندگی باید عبور کنیم؟ از همونطور که بیشتر صحبت کردم، از خانه شروع تا کار تا جامعه زندگی پر از چالش است. بنابراین همیشه یک فکر خلاقانه داشته باشین. من از دلایلی که همیشه علاقمند هستم که با نسل جوان افغانستان صحبت کنم که ما هم دیگه کمتر در جمع شما میم، شما بیشتر سوالتان بیشتر است نظرتان. این یک کیفیت بسیار خوب است. لطفاً این هیچ وقت از دست ندین. همیشه کنجکاو باشین و همیشه با اینمی حس کنجکاوی شما میتونین با هر چالشی که روبرویتان میشه راه حل های خلاقانه پیدا کنه. خانم زینب پرسیدند که آیا در شرایط کنونی ما میشه عمدن به اصول بانیم یا باشیم؟ من فکر میکنم که چیزی که من میگم برای سیاسیون امروز افغانستان که در دولت هستن که سیاست تغییر کرده اما اصول خبرنگاری تغییر نکرده. سیاست تغییر کرده اما اصول کار یک دکتر تغییر نکرده. دکتر بگوید که من دیروز یک رقم نسخه میدادم امروز به شکل دیگه ای کار بکنم. بنابراین اصول زندگی ما، پایبندی به ارزش‌های فکری ما در هیچ گاه نباید تغییر کنه. او از اصل کاراکتر و شخصیت و برداشت‌های ما را نشان میده. چیزی که باید تغییر کنه به نظر من او شیوه پرداختن ما و شما به چالش ها و کنار آمدن با چالش هاست که این کریتیویتی و خلاقیت را ما و شما در انگلیسی در اپروچ برش میگن، در راهکار باید داشته باشیم، نه در اصول خود. آمو خانم هاجره پرسیدن آشنا آمو چی میتونه برای دخترها انجام بده. من فکر میکنم امی زمینی را که با امکانات بسیار محدود در شرایط بسیار سخت از راه دور فراهم کردن که حداقل امو زمینه و فضایی که ایجاد شده در افغانستان امی کاملا از بین نره و زنای افغانستان میتونن مقاله بنویسن، میتونن نظر بتن، میتونن وارد امی بحث شون. به نظر من از رسانه‌های مثل آمو میتونن بیشتر کار بگیرن. برای شما هم در خدمت شما هست، مشخصا برای جوانای افغانستان. و خانم سادات پرسیدن نبیل سادات که مشکل ما از کجا منشأ میگیره؟ اگر فرهنگ از کجا منشأ میگیره؟ به نظر من از جهل است. من میخوایم که این بحث زیاد این طرف و طرف رو برم. ما و شما سال هاست که از علم و دانش و آگاهی و سوال پرسیدن دور ماندیم.
هر بار که یک کم سرعت گرفتیم متاسفانه او سرک قطع شده، به جای نرسیدیم. پیشنهاد من است که ما و شما بتونیم با جهل مبارزه کنیم. با جهل شما چطور مبارزه میکنین؟ با کسب دانش، کاری که دانشگاه آنلاین زن انجام داده. و بالا ممنون، سپاسگزار، تشکر از همه شما. براتون موفقیت میخوایم. علم څراغ دی، پوهه یې رڼا ده. علم څراغ دی، پوهه یې رڼا ده. زړه چې بیدار شي، ژوند پکې وفا ده. له ټولو درنو مېلمنو، ګډونوالو او استادانو څخه چې په نننۍ علمي ویبنار کې یې له خپل حضور سره دا فضا لا ښایسته او معنادار کړه، له زړه نه مننه کوو. همداراز له هغو خوږو ګډونوالو نه هم ځانګړې مننه کوو چې پوښتنې یې مطرح کړې، او امیر صاحب محترم څخه یو جهان مننه د خپل حوصله مندۍ څخه چې له خپل علم، تجربې او مهربانۍ سره یې ځوابونه ورکړ او بحث یې لا بډایه او ګټور کړ. په پای کې له درانه قدرمن او شعوربین ښاغلي امیر صاحب محترم هاشمي صاحب څخه صمیمانه مننه کوو چې په خپل ارزښتناکه وخت، مفکورانه لیدلوري او اغېزناکه خبرو سره یې زموږ د فکرونو کړکۍ لا پسې پرانیستلې. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. با عرض و سلام و خسته نباشید خدمت همه حاضرین در جلسه امشب. مخصوصا مجددا جا داره بسیار تشکر کنیم از جوان آشنا و شناخته شده کشور افغانستان، استاد ژورنالیسم در حوزه رسانه ها در بخش های مختلف از رسانه، جناب نجفی زاده گرامی. من واقعا خیلی خوشحال شدم، خیلی خوشحالم که امشب ما روبرو، گرچند که حضوری نیستم و مجازی است، واقعا میشه گفت روبرو و با آقای نجف زاده هم کلام شدیم و صحبت نمیم و همچنین سپاسگزار میکنیم از وقت ارزشمندشان که برای ما قرار دادن. قبل از بحث جنبندی کنیم، چون دوستان خسته نشده باشه و یک خاطره جناب نجف زاده گرامی را هم زنده کنیم. آقای نجف زاده گرامی، ما همه ما وقتی ما میگیم یعنی همه ملت افغانستان، مخصوصا این جمعی که کنار شما هستیم شب، شما را دوست داریم. شخصا خودم در یک وقتی شما یک مصاحبه بسیار زیبا، رسا و شوا با آقای ظریف داشتیم. نخواست این بحث واقعا از اون زمان، یعنی اولین بحثی شما شروع کردین، خودم پای تلویزیون نشسته بودم، از اون روز به بعد هر وقت حرف از یک ژورنالیست معتبر، ژورنالیست حرفه‌ای، از یک چهره آشنای رسانه‌ای به ذهن میآید، شما واقعاش در ذهن من شخصا هست و مجددا جا داره تشکر کنم از شما. خب دوستان گرامی، اونطوری که استاد گرامی ما امشب صحبت کردن در مورد بخش نقش رسانه در توانمندسازی آموزش و زنان در افغانستان. بیشتر تمرکز ایشان روی یک دهه آخر افغانستان بگیم صحبت شد، یعنی صحبت کردن از 2010 و بعد جایگاه زنان افغانستان و اهمیت رسانه ها در زندگی ما افغان ها چقدر ارزشمند بودن و ما چقدر استفاده کردیم. هرچند ایشان پول زدن به قبل از 2010، یعنی بیشتر میشه گفت که از سال 2001 به بعد با روی کار آمدن نظام جمهوری در افغانستان، رسانه ها واقعا یک رنگ و بو و چهره خاص را به خود گرفت و از اونجا به بعد این افغانستان ما، این دختران شجاع افغانستان که نصف جامعه افغانستان تشکیل میده، اینا بودن واقعا نشان دادن که زنای افغانستان در کنار مردان افغانستان، یا بگیم ژورنالیست های خانم های افغانستان در کنار مردان افغانستانی که ژورنالیستن چقدر خوب بازی کردن. هرچند باید بپذیریم واقعا دارای چالش های متفاوتی بودن و مخصوصا امروز هم ما دارای چالش های بسیار بزرگی هستیم و امیدواریم که انشالله چالش ها برطرف بشن. اگر به صورت کلی در نظر بگیریم بحث رسانه و مطبوعات، یا بگیم آزادی، اصلا کلا آزادی بیان در افغانستان، در تاریخ رسانه و مطبوعات در افغانستان ما شاهد
5 الی 6 مرحله صعود و نزول رسانه‌ها در افغانستان بودیم. یعنی هر دوره حالا کوتاه مدت یا بلند مدتی داخل افغانستان هم رسانه‌ها این آزادی بیان هم صعود داشته و هم نزول داشتن که در این 20 سال آخر، مثلا در این 10 سال آخر که جناب نجف زاده بیشتر روشون صحبت کرد، ما دیدیم مزایای این رسانه‌ها را، دیدیم توانایی‌های جوانان افغانستان که چقدر خوب درشتن، چقدر واقعا نشان دادن. و با توجه به حرفایشان ما در شرایط فعلی درست با یک بسیار چالش بزرگ از لحاظ فکری و نظر به نظام حاکم است روبرو هستیم و انشالله با تلاش خود این جوانا، با تلاش شما جوانا، با تلاش شما عزیزانی که امروز زحمت میکشین و شما مدرسین گرامی که امشب اینجا حضور دارین و ما بقیه مدرسین که به صورت حضوری در دانشگاه‌های متفاوت کارمند شما هستین که دوباره این مسیر سعودی را دوباره این وضعیت تغییر بده. بنان در آخر ما به صورت کلی و خلاصه دوباره به صورت بسیار صمیمانه به عنوان عضو کوچک از این دانشکده ژورنالیسم از همه مهمانان گرامی مخصوصا مهمان عزیز ما جناب لطفالله نجفی زاده بسیار صمیمانه تشکر میکنیم. جهان سپاس از لطف شما، همه خوبان، همه عزیزان که امشب کنار ما بودن و ما